عیسی با شاگردانش ترک اینجا کردند و جانب بیت سیدا رهسپار گشتند. اما مردم زیادی از واقعه آگاه شده از پس او رفتند. نزدیکی شمعون چنین گفت: استاد، مردم را رخصتی رفتنده. شهر و دهاتی اطراف روند تا به خود سرپناه و قوت پیدا بکنند. آخر اینجا بیابان است. قوت خیش را با ایشان ببینید. اما دارای ما 5 نان و 2 ماهی است. کردگار کریم را نیایش بکن که به بندگان خیش رزق و روزی عطا کرده است. معجزه! باورم نمی آید.